جان به قربان تو ای میهنی خونین کفنم، بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمنت چار طرف اجنبی و خانگی اند، تنی تنها و چی نیرو صف اعدا شکنم. دوست دشمن نسق و دشمن تو دوست نماست، راست گویم بپرانند ز چشم و دهنم. تاجیک اندر وطن خویش چرا متهم است، یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. همه خلقان دیگر انجمن آراسته اند، در سمرقند نشد ساختنیم انجمنم. گفت علامه اقبال که برخیز ز خواب، بزدل گفت فلانی است مخاطب نه منم. آن یکی در خم طلا سر خود کرد فرو، دیگری گفت بیا مهوش سیمین زغنم. آن یکی گفت غمی گاو و بز و بزغاله، دیگری گفت غمی خانه و فرزند و زنم. دامن کوه گرفتیم و دم مرکب خیش، رفت از دست همه دامن دشت و دمنم. ای خراسان تو بگو ساحت ایران ویچ کو، من از این فاجعه چون شکوه به یزدان نکنم. کو دیگر شعشعه دانش و فرهنگ بزرگ، کو دیگر کر و فر و نعره غلغل فکنم. روز و شب از غم تو گریه کنان می سوزم، تو به خون غرقه و من غرق ملال و میهنم. گریه من نه از آن است که درگاه هم سوخت، هم نزان است که شد سوخته باغ و چمنم. گریه من نه از آن است که بیچاره شدم، هم نزان است که فرسوده بود پیرهنم. گریم از آن که تو را حکم به کشتن کردند، ای تو هم پایه و هم مایه انسان بودنم. گریم از آن که زبون مایه این قسمت تلخ، من سخن گویم اگر نیست کسی هم سخنم. گریم از آن که بجرفای چنین فاجعه، نشود خیره کس از هم نسب و هم وطنم. گریم از آن که دو سه بی طرفی بی شرفی به سرم سنگ ببارند که من دم نزنم. گریم از آن که تو تنهایی و من تنها تر، وطنم آ وطنم آ وطنم آ وطنم.